اول از همه اینو بگم که تیتری که تو کاور ویدیو براتون نوشتم شما رو به اشتباه نندازه. این ویدیو فقط مخصوص دخترها نیست، فقط میخوام مشکلی رو بگم که در دخترها خیلی بیشتر دیده میشه، اما خب تو شرایط کنونی جامعه خیلی از پسرها هم دیدم که باهاش درگیرن و هیچ کدوم از دو گروه هم تقصیری داخلش نداره. من خب 1-2 سالی الان دیگه کلاس حضوری به عنوان معلم نمیرم، اما قبل از اون خب خیلی کلاس میرفتم، مدرسه، آموزشگاه خصوصی، گروهی و هم کلاس های پسرونه هم کلاس های دخترونه. یک نکته بسیار جالبی که من دقت کرده بودم بین تمام کلاس های دختر و پسر تفاوت داشت این بود که وقتی شما به عنوان معلم یه سوالی رو پای تخته می‌نویسی، یه تکلیفی میدی سر کلاس بچه‌ها حل کنن، خودتون هم دیدید دیگه معلم‌ها این کار انجام میدن. بعدش که بچه‌ها دارن حل میکنن توی کلاس یه قدمی میزنی، نگاه میکنی ببینی بچه‌ها دارن چیکار میکنن. توی کلاس‌های پسرونه هر کسی به اندازه‌ای که بلده نوشته، یعنی مثلا نگاه میکنی 20% مسئله رو تونسته حل کنه، چند نفر کامل حل کردن، چند نفر اصلا شروور نوشتن، یعنی هیچی سیاه کردن فقط و خودشون هم احتمالاً میدونن که غلطه، صرفا اون چیزی که بلد بودن نوشتن. اما در گروه دخترها اصلا اینجوری نیست، یک جمعیت خیلی زیادی هیچ کاری نکردن، در حالی که تو کلاس پسرانه تقریبا چنین چیزی دیده نمیشه که یک نفر هیچ کاری نکرده باشه. مگه شما 1 ساعت 2 ساعت سر کلاس بودی میشه که یک کلمه هم یاد نگرفته باشی؟ جمعه وقتی شما کاغذ سفید به من تحویل میدی یعنی من یک کلمه هم یاد نگرفتم. اونی که 20% مینویسه یعنی 20% یاد گرفتن. و خب ممکنه اگر یک نفر بخواد قضاوت شتاب زده بکنه بگه که خب حتما دخترها اصلا کلا آیکیوشون خیلی پایین‌تره، اما اینجوری نیست. خب ببینید دلیلش چیه. من این قضیه رو از چند تا معلم دیگه هم که پرسیده بودم اونا هم به این قضیه اشاره کرده بودن، ولی چون مدارس مداخله را مختلط نیست خود دانش آموزا این تفاوت رو متوجه نمیشن، چون دخترها هیچ وقت نمیدونن که تو کلاس‌های پسرونه چه خبره، که ببینن آقا اونا 20% مسئله رو حداقل حل میکنن و پسرها مثلا نمیدونن که چه چیز عجیبیه. یعنی الان ممکنه خیلی از کسایی که ویدیو رو میبینن پسر باشن و تعجب کنن یعنی چی، یعنی مثلا توی کلاس 30 نفره 25 نفر هیچ کاری نمیکنن، خیلی عجیبه. اما خب من این قضیه تو ذهنم بود تا حدوداً پارسال 1 سال پیش یه مقاله علمی توی یک سایتی اصلا یادم نی کجا خوندم که به این قضیه اشاره کرده بود. من خب کنجکاو شدم رفتم متنشو خوندم، دیدم که بله کاملا اون چیزی که من تجربه کرده بودم به عنوان معلم جهانیه، حتی داخل ایران نه در تمام جهان این مشکل وجود داره. و من بیشتر کنجکاو شدم و تحقیق کردم و میخوام ببینم دلیلش چی. من حالا 1-2 تا خاطره جالبم دارم از اینکه دخترها دست به چه کارهای عجیبی میزنن. یعنی نمیشه گفت دست به چه کارهای عجیبی میزنن، خیلی عجیب دست به کارهایی نمیزنن، چون ما ویدیومون راجع به کار انجام ندادنه نه کار انجام دادن. یعنی به شکل خیلی ناباورانه‌ای شما میبینی یه حشره های اینجا هستش که من واقعا الان یه حشره قبل از اینکه ویدیو رو ضبط کنم انداختم بیرون، تا الان ندیده بودم، خیلی بزرگ بود، خیلی بزرگ، بعد سفت. ببین 1 ربع داشتم این حشره کشای تارومار هستش که میزنی شما 1 ربع فکر میکنی اغراق، 1 ربع من داشتم اینجوری روش نگه داشته بودم، بعد وایساده بودن، یعنی میتونستم بکشمش، اصلا نمیشه اونو کشت، خیلی بدریخ، واقعا زشت. اما دلیلش چیه که دخترها چرا یه کاری رو اصلا انجام نمیدن، چرا همون چیزی که بلدن رو برگه نمیارن؟ 2 تا دلیل داره و یکیش ذاتی، سریش خب اکتسابیه دیگه، هر چیزی کلا این 2 تا دلیل رو داره. از نظر ذاتی میشه گفت تأثیر این موضوع کمتر از 5%، چون یه سری عنوان‌هایی نوشته بودن در موردی که خب مردها ذاتاً ترس از اشتباه کمتری دارن، مثلا یه ویژگی درونیشونه. اما اگر فکر میکنید که تأثیر زیاد اشتباهه، تأثیر اصلیش اون چیزیه که در دوران کودکی و در جامعه، در خانواده به ما القا میشه. اول یه مثالی براتون بزنم. توی سنین پایین‌تر 3 سالگی 4 سالگی بیشتر دخترها تشویق میشن. یعنی چی؟ یعنی اینکه آفرین دخترم این کار خوب انجام دادی، میدونی، یعنی دوست دارن که یک کار خوبی انجام بدن دخترها و از بابتش خب تشویق بشن. اما در مقابلش بیشتر به پسرها حالت این که اب نداره، حالا فدات بشم، قربونت برم، مخصوصا مامانا دیدید دیگه، حالا پسر رو بیشتر، اینم خودش مطلب علمی که ما بعدا راجع بهش صحبت میکنیم، بیشتر حالت اب نداره است. یعنی چی؟ یعنی به دخترها جایزه داده میشه در قبال اینکه یک کار خوب انجام بدن و ذهنشون کم کم به این جایزه اعتیاد پیدا میکنه. اما پسرها بیشترین چیزی که بهشون گفته میشه اینه که آقا خرابکاری کردی فدای سرت. خب همین بچه بزرگ میشه میرسه به کلاس های من محسنی سر کلاس. خب
ببین درسته که سن رفته بالاتر، ولی همچنان به این شکله که آقا یک دختر ترس از اینو داره که مبادا تشویق نشه، یا ترس داره که آقا نکنه خراب کنم. اما اون پسر کلا با اشکال نداره گند زدی دیگه، دیدید اصلا کلا پسرها، خب من خودم همینم، خیلی درگیر این نیستن که گندی بزنن، یعنی گند زدن رو اتفاق نرمالی میدونن و چه بسا خیلی وقتا بهش افتخار هم میکنن. شما دقت کنید دخترها خیلی روشون نمیشه نمرات پایینشون رو جار بزنن، پسرها افتخار میکنن تو داشت 2 شدم، تو چند شدی؟ مثلا اون یکی میگه 4، یو درس میخونی که دیدید چنین فضاییه. و اینو شما اصلا شوخی نگیرید، واقعا اینجوریه. و مورد دوم بحث‌های فرهنگی و اجتماعیه. یه صداهایی میاد اینجا، من مطمئنم حشره است، قشنگم صدا رو حس میکنم. بله، مورد دوم که زیاد احتیاج به اشاره هم نداره. شما اگر دقت کرده باشید فضای جامعه، حالا مخصوصا تو کشورهای مثل ایران که دیگه بدتر، چقدر دخترها رو به بی‌نقص بودن تشویق میکنن. یعنی یک دختر و یک پسر یک فعل تقریبا یکسان رو انجام بدن، بازخوردهای متفاوتی از سمت جامعه میگیرن. من تو اینستاگرام میبینم یه پستی رو، حالا فانه، خودشون هم میگن فانه، که از بحث‌های رابطه بین دختر و پسر، یک پسر ضبط میکنه، خیلی اونقدر بازخوردهای منفی نیست. تازه من تو سن بالا میگم دیگه، اون پسر مثلا 25 سالشه، اما دخترها سریعا انگ میگیرن، بهشون تهمت زده میشه. و حالا شما حساب کن این تو سن 25 سالگی تاثیرش خیلی کمه، ولی تو سن 16 15 14 سالگی اینا میمونه، توی 10 سالگی اینا میمونه. کلا جامعه ما دخترها رو به سمت بی‌نقص بودن سوق میده. خب این اصلا چه تأثیری داره این مواردی که ما گفتیم؟ خب همین میشه که آقا وقتی من محسنی سر کلاس میگم که بچه‌ها این سوال رو حل بکنید، یک پسر ترسی از اشتباه کردن نداره، شروع میکنه به حل کردن، میگه آقا نهایتش اصلا یه چیز فاجعه بار میارم دیگه. اما دخترها به خاطر ترس از بهترین نبودن، که اسلامش میگن کمالگرایی دیگه، اصلا شروع نمیکنن و اصلا نمیدونن که آقا معلم با 20% بیشتر از 0% خوشحال میشه. اونا تو ذهنشون این باور نهادینه شده که آقا من یا به جواب نهایی آخر میرسم، دستاورد نهایی همه چی توپ، یا هیچی. یعنی بین اینا در ذهن دخترها معمولا تعریف نشده. یه خاطره جالب واسهتون تعریف کنم. من حدودا 5 سال پیش، سال 98 بود 99 بود، یه شاگرد دختری داشتم که سال اول خصوصی ها، سال اول مدرسه میرفت، مدرسه‌ش هم تیسوشان بود، فرزانگان میخوند. شاگرد من بود، پشت کنکور اولش هم شاگردم بود، پشت کنکور دومش، یعنی کلا 3 سال کنکور میداد، شاگرد من بود. این سال اول خب کلاسامون خیلی مفصل بود، هفته 3 ساعت من کلاس میرفتم باش، کامل به این درس میدادم و وضعیتش هم خوب بود. اما سال دوم سوم دیگه به یه لول عجیب و غریبی رسید و قشنگ خاطرم هستش. توی سال دوم مخصوصا، چون سال سوم چند جلسه کلاس با هم داشتیم، سال دوم تعدادش خوب بود، بیشتر از سال سوم بود. سوالات رو اینجوری حل می‌کردیم که دیگه من کاغذ رو می‌گرفتم، یعنی برگه‌های تست داشتیم برای کنکور، کاغذ رو اینجوری می‌گرفتم، همینجوری میگفت دیگه، میگم آره این کارو می‌کنیم، این می‌ذاریم تو این میشه، گزینه 2 گزینه 3. به چنین لولی رسیده بودیم. منتها سال دومی که من اصلا کلا دارم سال دوم بیشتر زیر ذره بین قرار میدم و مثلا بعد اینجا کلا تو حالت عادی تو این کوچه اصلا موتور رد نمیشه، من دارم ضبط میکنم گاری اومده، موتور اومده. حالا نکته جالب اینه، سال دومی که من معلم این بودم، خودم آزمون‌های قلمچی کنکور رو در درس ریاضی میچیدم، یعنی گزینشگر بودم، یعنی سوالات رو همه رو خودم، معمولا همه رو خودم طرح می‌کردم، اسم بقیه رو می‌زدم، حسین نداشتم سوالات آتشخال بقیه رو فیلتر کنم، 20 تا سوال خودم طرح می‌کردم می‌زدم به نام بقیه، حالا یا بعضی وقتا هم چند تا سوال از خودم، چند تا سوال از بقیه، خودم آزمونا رو میچیدم و میدونستم که اون سال به ما گفته بودن آقا سوالات رو از ساده به سخت بچینید که بچه‌ها راحت‌تر بتونن یه درصد منطقی بگیرن. یعنی خودشون میدونن دیگه 2 3 تا سوال اول ساده‌تر، البته ما اینو هیچ وقت نمیگفتیم، یعنی قلمچی هیچ وقت اعلام نمی‌کرد که ما ساده به سخت میچینیم. منتها خود بچه‌ها بعد 1 2 تا آزمون میفهمیدن دیگه آقا سوال اول و سوال آخر تابلو از نظر سختی متفاوته. بعد اینکه میرفت آزمون‌های قلمچی میداد، خب ببین باید بالا 80 90 میزد. یعنی من خودم سوالا رو داده بودم، خودم هم میدونستم که آقا شاگردم تو چه سطحیه و میدونم که همیشه درصد رو رنج 20-30%. آقا 2 تا آزمون 3 تا آزمون، بعدش گفتم آقا آزمونی که الان جمعه دادی رو بیار ما این تحلیل بکنیم چیه. دیدم که اصلا سوالات اول رو جواب نداده، دقیقاً رفته سخت‌ترین سوالات رو جواب داده، یعنی از اونها درصد گرفته، تو کارنامه معلوم بودش این قضیه.
بهش گفتم چجوری فلان اینا، بیار چک نویستو ببینم، یعنی اون گوشه‌ها که چک نویس میکنن. دیدم که بله این تمام سوالات اول رو حل کرده، به جواب درست هم رسیده، ولی وارد نکرده گزینه رو. پرسیدم که چرا؟ خب الان تو که این که به گزینه 2 رسیدی مثلا، جوابش هم که واقعا گزینه 2، خب اینو پر میکردی درصدش رو میگرفتی. گفت نه این خیلی ساده است. گفت این سوالو وقتی من توی 15 ثانیه 20 ثانیه حل کردم، من میشه قلمچی همچین چیزی سوال 15 ثانیه نمیده. بعد من خب کلی توضیح دادم، گفتم ببین عزیز من، ما اومدیم 1 سال 2 سال با هم دیگه کلاس برگزار کردیم، تو داری هفته 10 ساعت 15 ساعت ریاضی میخونی، تمام کتاب تست های بازار رو زدیم که اصلا به این لول برسی. یعنی آرزوی همه اینه که بیان بگن چه سوال ساده‌ای بزنم بره. خب تو به این لول رسیدی؟ نه حالا تلاشمو میکنم ولی فکر نمیکنم. بعد حالا یه بارم جون اسم منو به عنوان گزینشگر نمیزدن، یعنی اسم این نفر دیگر رو میزدم ولی من همه رو میچیدم، اسم منو به عنوان یه چیز دیگه میزدم. حالا اون سال من یه سری مشکلات، من تو 7 مؤسسه داشتم کار میکردم، یه سری مشکلاتی داشتم. یه دیگه چند تا آزمون بعدش گفتم بابا آزمونا رو خود من دارم میدم. بعد چیزم تو گوشیم بهش نشون دادم، برنامه کم اسکنر است که سوالا رو اسکن میکنه. گفتم ببین این کم اسکنر منه، الان آزمون 2 ماه بعد تو گوشی منه. یا مثلا بیا نگاه کن دیگه، این آزمونی که شما امروز دادی از کم اسکنر گوشی بهم نشون دادم که آقا نگاه کن من سوالاشو 2 ماه پیش چیدم، اصلا سوالا رو خودم دارم میدم. یعنی چی میای میگی قلمچی ساده است فلان، من میشه خودم دارم میدم. گفت باشه. دیدم نه همچنان همینه. آزمون بعدی میرفت 7 تا 8 تا سوال رو قشنگ حل میکرد. گفت مگه میشه اینقدر ساده باشه؟ حالا این داستانه که مثلا که و این ببین یکی از همون آدمایی که تو کنکور به نتیجه نمیرسه و نرسید، با وجود اینکه این آدم راحت میتونست رتبه 2 رقمی بیاره، چون بقیه درساش هم تو رنج ریاضی بود، یعنی ریاضی درس اونقدر نقطه قوتش نبود، میرفت رتبه 7-8000 می آوردم، اون چیزی که میخواست نمیرسید. من البته من آخرش هم متوجه نشدم چی قبول شد، ولی میدونم که هیچ وقت به اون خواستش که پزشکیانه این لاک پشت اینجا داشته صدا میکرده و این لاک پشت رو گمش کردم. بذار بهتون نشون بدم. من فکر کنم اینو گربه برداشته. این یه لاک پشت من اینجا دارم، شلوغ نکن. یه لاک پشت اینجا دارم، ببینم میبینیدش. این واسه خودش میرفت یه هفته 2 هفته اینجا میخوابید. من الان اومدم دیدم نی، گفتم این چرا رفته فلان، نگو رفته بودیم پشت شلوغ میکرد. خب بذاریم بیا برو واسه خودت. لاک پشت خیلی حیوان خوبیه، این ویژگی خود منو داره. میره 2 هفته 3 هفته میخوابه، بعد مثلا من بیدارش میکنم بعضی وقتا، اصلا قشنگ معلومه میگه آقا چیکار بکنم؟ من که نه تو از غذا میخوام نه تفریح میخوام هیچ چی، فقط بذار بخوابم. خود منم همینم، مثلا اصلا لاک پشت حیوان خونگی مردن رفت واسه خودشون گوشه بخوابه، احتمالاً جا خوابشو پیدا نمیکرد. یعنی ببین کمالگرایی به جایی میرسه که یک نفر دیگه میبینه همه چی اوکیه، سوالو به خوبی حل کردم، نتیجهش هم که عالی، وارد نمیکنه با این بهونه که آقا نه زیادی ساده بود. یه راهکار خیلی ساده‌ای بهتون بدم. ببینید کلا چیزهایی که سالیان سال طول کشیده تا در ما نهادینه بشه، اصلاحش هم به این سادگی ها نیست. اما یه تمرین ساده‌ای وجود داره، چند تا تمرینه، حالا اگر اصلی ترینشو گفتم شاید اون یکی هم گفتم. اونم اینه که آقا ما باید اهدافمون رو تغییر بدیم. اهدافمون رو به جای نتیجه به فعل یعنی کار تغییر بدیم. یه مثال ساده‌ای براتون بزنم. شما فرض بگیر که میتونی هدفت رو 20 شدن در امتحان قرار بدی. خب ببین این علاوه بر اینکه یه سری کار از سمت تو میبره، تو باید خب درس بخونی، یه نتیجه هم میخواد که 20 بشی. اون نتیجه دست تو نیست واقعا. حالا ما میایم اینو تغییرش میدیم به کاری که باید انجام بدیم. یعنی آقا هدف من این نیست که 20 بشم، هدف من اینه که امروز 2 ساعت درس بخونم. اینو میتونی انجام بدی، چون 2 ساعت درس خوندن چیزی کاملا دست خودته. ببین من میام هدفم رو تعیین میکنم، هدفهای گنده تر رو دارم میگم که آقا امسال تمامه که برای کنکور مثلا امسال تمام تست های فلان کتاب رو بزنم. درست؟ این میشه هدف من. ممکنه بگی که آقا خب من فقط تستای کتابم بزنم چه فایده ای داره؟ باید برم رتبه خوبی تو کنکور بیارم. خب اینو حذفش کن و ببین من به عنوان شخصی که کلا اینجوری زندگی کردم بهت میگم که نتیجه میده. بچه‌ها من هیچ وقت توی درس خوندنم رتبه کنکور تعیین نکردم. ممکنه بگی آقا برات مهم نه برام مهمه. ببین قشنگ به حرفم گوش بده.
من برام مهمه که حاصل درس خوندنم باید رتبه خوبی از کنکور بشه، بهش فکر نمی کنم، من فقط وظیفه‌مو انجام میدم. یا الان که دارم توی یوتیوب کار میکنم یک محتواهایی رو باید آپلود کنم، یعنی هدفم این نیستش که آقا به $3000 مثلا درآمد در ماه برسم، هدفم این نیستش که مثلا به 1,000,000 فالوورز سابسکرایبر توی یوتیوب. ببین اینا هدف نهایی، اینا رو ما بهش فکر نمی‌کنیم، ما فقط کار خودمون رو انجام میدیم. این خیلی مهمه، یعنی اهدافمون رو کاری که باید انجام بدیم تعریف میکنیم، نه نتیجه‌ای که باید حاصل بشه. پس اگر شما دختر بودی و سر کلاس محسنی یه سوالی بهت داده میشد، تو هدفت رو تعیین نمی‌کردی که من باید جواب رو به محسنی تحویل بدم، تو هدف رو این تعیین می‌کردی که آقا هرچی بلدم بنویسم، این کاریه که پسش بر یا هدف اینه که اصلا بیا یه ذره بدتر، هدف اینه که 2 خط بنویسم. ببین یعنی میایم اهدافمون رو فقط توی اعداد و ارقام تعریف میکنیم، چون عدد و رقم و ذهن بهتر متوجه میشه. آقا من 2 خط بنویسم، ممکنه توی این 2 خط چرت و پرت ترین چیزهای عالم بشر رو هیچ ایرادی نداره عزیزم. مطمئن باش که محسنی اگر معلمی باشه که سرش به تنش بیارزه، داد و بیداد نمیکنه سر تو. و ببین تو ذهن تو در 90% مواقع اینه که آقا میکنه، یعنی محسنی میاد داد میزنه، معلمم میاد بهم میگه چرا، مامانم سرکوف بهم میزنه. و ببین قبول دارم خیلی از وقتا این اتفاقا واقعا میفته. خب من که نمیخوام اینجا خودمو به خریت بزنم، قطعا دخترهای ما کلی از این تنبیه ها، از این حرف ها، از این سرکوفت ها شنیدن که نتیجه شده این. ولی میخوام بگم 90% اون چیزهایی که هنوز اتفاق نیفتاده رو ذهنت میسازه، تو فکر میکنی که این سرکوفت ها زده میشه و اصلا بذار زده شه، بذار بدنت عادت کنه، بذار ذهنت عادت بکنه که آقا یک مقدار با سرکوفت ها، یک مقدار با ناکامی ها کنار بیای. بله همینه، واقعا اینجوریه. شما ببین کم کم خودتو قوی تر میکنی. آقا من یه کاری رو انجام دادم، تو شکست خوردم، خب طبیعیه که 2-3 نفر بیان به من تیکه بندازن، 2-3 نفر بیان من سرکوف بزنن. یه مثال براتون بزنم، فرض بگیر که شما وزنت رفته بالا، یه آدمی شدی که دیگه قشنگ فهمیدی چاقی، این چیزی که دارم میگم الان وضعیت خودم هم هستش، و شما هر هفته با دوستات میری بیرون، تو این بیرونایی هم که میرید مثلا پیتزا میخورید، غذاهای ناسالم، شما یهو تصمیم میگیری که آقا دیگه کم کم این غذاها رو بذارم کنار، یا اگر با دوستان میرم بیرون، خب بیرون رفتن رو انجام بدم، خب یه ذره غذاهای سالم تر بخورم. این پیتزایی که مثلا 4000 کالری داره همینجوری به زور میخورمش، خب نه اینجور نباشه. شما جرأتشو داری که همون هفته اول به دوستات بگی که بچه‌ها من رژیم گرفتم و زین پس دیگه اصلا لب به اینجور غذا نمیذارم و به زودی لاغرتر خواهم شد. چرا نباید بگیم؟ چون ببین شما که دارین ویدیو رو میبینی شاید کسی باشه که بگی آقا معلومه که میگم، یه نفر مثلا میگه شاید نگم. در هر صورت چرا یه نفر این نباید بگه؟ ترس از شکست، ترس از این که 2 ماه دیگه بگذره و شما وزن که کم نکردی هیچ و دوستات بیان به تیکه بندازن. و این در تمامی مواردی که به لایف استایل مربوطه. یعنی من دیدم افرادی که سیگار ترک میکنن، یعنی اقدام میکنن که دیگه سیگار نکشن، خیلی جلوی دوستاشون مثلا نمیگن که آقا من قطعا دیگه سیگار نمیکشم، میدونی میترسن که آقا نکنه الان یه هفته دیگه من نتونم سیگار رو ترک کنم، بکشم و دوستان بیام تیکه بندازن، چی شو ترک کرد فقط هم اسمش دیگه. میدونی دیگه چیا میگم به هم؟ از ترس از اینکه نتیجه حاصل نشه نمیریم این برابر جار بزنیم. حالا سوال اینجاست، آقا جار بزنیم 100% این کارو بکن. اینو من به عنوان این نسخه بهت میگم. شما اگر رژیم گرفتی و روز دوم رژیمته به همه بگو رژیم گرفتم، نه به خاطر اینکه شانس موفقیتت میره بالاتر، چون شما ممکنه بگی خب آقا الان مثلا بار روانی رو بیشتر میشه، مثلا دیگه سمت پیتزا نمیرم، تاثیر مثبتی آیا نه، اصلا این برای من مهم نیست. برای من مهمه که تو وقتی 20 بار 30 بار 50 بار این کار انجام بدی، طبیعتا تو هر 50 تاش که موفق نمیشی، ولی از همون 50 تا اگر 20 تا 25 تاش هم که شکست بخوری، شکست خوردن برات عادی میشه. یعنی دیگه شما یه آدمی میشه که خیلی راحت میگه آقا من بله این پروژه رو استارت دادم، شاید نشه. من خودم واقعا همینم، یعنی خیلی راحت من مثلا توی اینستاگرامم، توی همین یوتیوبم یه سری اهدافی رو میام تعیین میکنم و اصلا هیچ ترسی هم ندارم که من قشنگ خاطرم از اینستاگرامو که شروع کردم اومدم گفتم که آقا من 6 ماه دیگه پیجم 100K میشه. اون موقع 100K شدن سخت بود، الان با یه دونه ریلز یه نفر 100K میشه. ممکنه بگی آقا این در تضاد با اون حرفی که زدی، آقا من دیگه مثلا به فالوور فکر نمی‌کنم، من کارم می‌کنم. بله عزیزم، من هدفم اینه که مثلا محتوا بذارم، استوری بذارم، پست بذارم، کارم انجام بدم. هدفم این نیست که به 100K فالوور برسم.
ولی میگم این اومدن اینو گفتم. بله هدف من قشنگ اومدم همون روز گفتم که آقا شما نگاه میکنید میبینید که 6 ماه بعد من پیجم 100 که و این اتفاق توی کمتر از 4 ماه هم افتاد. و همین امسال هم اول سال اومدم اینو گفتم که چون من همین اول فروردین یوتیوب رو به این شکل استارت زدم، اومدم توی اینستاگرام استوری که هم گفتم که آقا من هدف امسالم توی عدد و رقم اینه که کانال یوتیوبم رو به 100 سابسکرایبر برسونم. الان هم دارم میگم کانال من 100 که نشده، الان فکر کنم 27 الان که دارم ویدیو رو ضبط میکنم و توی 1 ماه و 1 هفته شده نزدیک 30 پس احتمالاً اون هدف هم من بهش میرسم چون هنوز 11 ماه از سال مونده. پس ببین خیلی راحت میگم اگر فردا روز شکست بخوام به اصلا یوتیوب ول کنم، چون من یوتیوب ول کنم که دیگه خب 100 نمیشه، نمیترسم از این مشکل هیچی رو. 100 تا مشکل دیگه هم هست، 100 تا اشتباه دیگه هم میکنم. پس این نکته‌ای که بهتون گفتم برای اینه که شما بتونید اشتباه بکنید و از اشتباه نترسید. اما بچه‌ها من فکر میکنم این ویدیو خیلی زائد داشت، قسمت زائد زیاد داشت، یعنی اگر خلاصه میگفتم میتونستم تایم ویدیو رو نصفم بکنم. خودم به نظر خودم ویدیو خوبی نبود. یه 10 روزی الان فکر کنم 8 روز 9 روزه که من پست نذاشتم توی یوتیوب. یه اتفاق خیلی بدی برای من افتاده بود. یکی از شاگردام توی آخه یوتیوب فکر میکنم از استفاده از کلمات این که مثلا یک نفر خودش رو منتهی به مرگ بکنه، میدونید چی، این فکر میکنم کلمات رو فیلتر میکنه. حالا خودش رو چیز کرد، آره، و خیلی اعصاب من این موضوع به هم ریخته بود، واقعا دستم به کار نمیرفتش. شاگردم هم نبود، چند جلسه کلاس کلا باش داشتم و حالا حتما من یک پستی راجع به اینم پر میکنم. خیلی اتفاق ناراحت کننده بود برای من. کلا شرایط وضعیت روحی روانی جامعه هی داره بدتر میشه. اما کاستی ها و بد بودن این ویدیو رو بر من ببخشید، چون به نظرم چند تا ویدیو قبلی خیلی بهتر از این بود. ولی خب نظراتتون رو میخونم، بهم انگیزه بدید.